درود به شنوندگان پنجره دیگر. تو پنجره دیگه قرار زاویه دیگه برای نگاه متفاوت به مسائل، رویدادها، رفتارهامون، باورهامون، ورزشهامون بگیم. در دنیایی که تغییرات به سرعت در حال رخ دادنه، گفتمان و معناهای جدیدی شکل میگیره. چون دیگه ساختارهای قبلی فکرمون ممکنه نتونه کارآمد و برای زندگی امروزمون مفید باشه. خوندن کتاب‌ها، دیدن فیلم‌ها، گوش دادن به پادکست‌ها میتونه دانش و اطلاعاتمون رو زیاد کنه. اما تنها افزایش اطلاعات عمومی در مسائل مختلف کافی نیستش و ابزار دیگه مورد نیازه که با این حجم اطلاعات بتونیم روبرو بشیم. تحلیل ابزاریه که میتونیم از این اطلاعات در زندگیمون برای تصمیم درست استفاده کنیم. اما خود تحلیل میتونه مشکلاتی داشته باشه. ممکنه نگاه ما به مسائل از زاویه‌ای باشه که همیشه استفاده میکنیم. زاویه‌ای که بر اساس ساختار اجتماعی و فرهنگی و تجربه شخصیمون شکل گرفته. تو این اپیزودها من زاویه دیگه و پنجره دیگه رو همونطور که در نقاشی که کشیدم میبینید معرفی میکنم. پنجره‌ای بدون شیشه، پنجره‌ای بی‌طرفانه که میتونیم خودمون رو جای دیگران بگذاریم. و اینجاست که گفتگو شروع میشه. اسم این ابزار تحلیل تغییر الگوه. این پادکست به عنوان پنجره‌ای عمل میکنه که بتونید الگوهای مختلف رو ببینید و به شما اجازه میده تا الگوهایی که رهبران، دانشمندان و اجتماع و فرهنگ و مردم سعی در آموزش یا نشون دادن اونها به شما دارند رو کشف و مشاهده کنید و اشتباهاتشون رو پیدا کنید. مهمه که بدونید الگوها دارای محدودیت‌های ذاتی هستند و شناخت محدودیت‌هاشون منجر به تکامل و تغییر اونها میشه. هدف این پادکست ارائه آموزه‌های مستقیم نیستش، بلکه سعی میشه دریچه و پنجره‌ای معرفی بشه که از طریق اون بینش‌ها و دیدگاه‌های جدیدی به دست بیاریم. این پادکست تفکر انتقادی رو تشویق میکنه و شما رو دعوت میکنم تا الگوهای موجود رو زیر سوال ببرید و دیدگاه‌های جایگزین رو بررسی کنید.